سلام، من ایوان یاشارم. خوش اومدید به قسمت 11 داستان بازی اساسینز کرید والهالا که اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی فهمیدیم که شاه فعلی یا یه جورایی شاه قبلی منطقه لدسچسترشایر کجا قایم شده که رفتیم پیداش کردیم، دستگیرش کردیم و آوردیمش پیش ایوار و اومده و توی این قسمت قراره که شاه جدیدمون رو به روی تخت پادشاهیش بنشونیم. خب رفقا، تو قسمت قبلی اگه خاطرتون باشه رفتیم و تبر سپولچر اکس اگه اشتباه نکنم، بله، تبر گورکنمون رو پیدا کردیم که خب طبیعتا رفتم تا آخرین میزان لول اپش کردم و خب همونطور که میدونید تبر مورد علاقه منم هست که حالا بخواید از نزدیکتر ببینیش میبینید که یک دونه گرگ یا اژدهاست که دهن باز کرده و از اون طرف هم کاملا طلایه. توی تمام عرض کنم خدمتتون تبرایی که پیدا میکنید سرعت این تبر به شدت بالاست. همونطور که میبینید سرعتش 40. آپگرید کردن ربطی به سرعت اسلحه نداره بچه‌ها. خب ولی که اگر دقت کنید تو هیچ کدوم از اسلحه‌های دیگه سرعت 40 رو به جز آیلاز باردیش نمیبینید. برای چی؟ برای اینکه این تبر به نسبت باقی رفیقاش، یعنی باقی دوستانش، نسبتاً سبکه، یعنی یه چیز مدیوکر سبکی هستش، ولی که سرعت خیلی بالایی داره و دمیج خیلی خوبی و قدرتی بسیار معرکه‌ای که هر زمان که ضربه اساسی بزنید باعث میشه تبرتون آتیش بگیره. من اینو تبدیل میکنم به یک حدوداً تبر تک دست، سرعتش حدوداً یه اینجا همچین چیزی میشه. اگه دقت کنید مثلا اینا سرعتش 49 درسته، یا مثلا ورینز اکس، ولی که اگر رو این دو تا رون سرعت بذارید که من الان براتون 2 تا گذاشتم، یعنی بر خودمون 2 تا گذاشتم، وقتی بیاید توی استات ها میتونید از اینجا توی قسمت آفنس پرایمری وپن سرعت اصلمون رو ببینید که شده 49 که به شدت بالایی و به شدت قویه. رون ها من قبلا بچه براتون توضیح دادم، روی تبر سنگینم معمولا سرعت میذارم، روی سپرم معمولا شانس ضربه اساسی میذارم که اون قدرتی هاشم یه مقدار احساس میکنم سریعتر اکتیو میشم وقتی اینجوریه، و بعد روی تمامی ستای دیگه هم اول از همه یه دونه کم کننده وزن کم کننده میذارم، لایت فدرون همچین چیزی فکر میکنم، و باقیشو به نسبت نیاز قدرتی های مختلف میذارم که مثلا به عنوان مثال توی پام باعث 2 تا رون گذاشتم که دمیج آتیشی کمتری بگیرم، و از اون طرف توی مثلا دستم رونی گذاشتم که دمیج رنجم یا همون تیر کمونمو بیشتر میکنه، توی ماسکم رونی گذاشتم که باعث میشه که پویزن دمیج یا سم کمتری دمیجمون بکنه، توی شنلم فایر بیلد اپ رزिस्टنس گذاشتم که باعث میشه دیرتر آتیش بگیرم، و بعد در توی لباس اصلیم هم لایت فدر رون گذاشتم که وزن کم میکنه، هم رونی که باعث میشه که احتمال مسموم شدنتون کمتر بشه، یعنی اون سرعتش کمتر بشه تا اکتیو بشه. و روی نودنز آرک هم خب طبیعتا ضربه اساسی گذاشتم که وقتی ضربه میزنم دمیج خیلی بیشتری به دشمنام وارد کنم. خب این از این دیگه حدودا میشه گفت بچه‌ها استایل آخری منه، یعنی استایل نهایی منه که دیگه دقیقاً چیزی هستش که همیشه دوست داشتم باشم و خب طبیعتا هستم. و بریم سراغ باقی دوستان، بریم پیش ایوار و باقی دیالوگاش رو همراه با هم داشته باشیم. Sit down. I know I have been a cock, but you are a good fighter. I respect that. Let it be said that Ivar the Boneless considers Eivor a friend. Who calls you boneless? Some background I killed in Hibernia. Used his guts to shine my spear. Called me boneless because I move like a reed in the wind. Not because you're always too drunk to plow? Valhalla. That is where I am bound. I can smell the blood and taste the mead. I will sit beside the High One with my axe in hand. A fitting end for Ragnarsson. You would think, eh? Me, Halfdan, we will be there. But Uba, no. I do not think we are chasing the same victory. Not anymore. Not anymore. What does Uba want? To grow old and fat on a farm somewhere with little Ubas to chase about. He wants an heir. It's a common dream. Not for a warrior. Not for Drengir like us. He was different before. But this place, England, it softened him. اوبا چه شکلی بود؟
آدما تغییر میکنن. اگر اذیتت میکنه چرا پیشش میمونی؟ People change. It may be you change with them, or you go your separate ways. If it bothers you so much, why not strike out on your own? Because he is my brother. I love him. And I will do what it takes to drag him back around to my way of thinking. We are warriors, all. And that is to the death. سلامتی. اون اساس کسایی که حالا داستان والهالا رو دیده باشن، یعنی سریالش رو دیده باشن، متوجه میشن که او با چرا همچین شخصیتی داره و آقای با همچین شخصیتی. اینو در حال مشق کردن و یاد ماموریت چیز افتادم. زنی با آرتور توی ردد ردمشن 2. چقدر جذاب. خب به نظر اینا انقدر خوردن که دیگه یادشون نمیاد کجان و بله کلی فراموش کردن که قراره یه شاه رو کراون کنن. عجب. به نظر انقدر خوردن که دیگه یادشون رفته کجان و صبح شده و قراره که بریم و ببینیم آیا شاه جدید رو کراون کردن، یعنی به چیز کردنش، تاج پادشاهی رو سرش گذاشتن یا نه، که خب الان میریم و میبینیم که ببینیم اوضاع از چه قراره. بعد بریم داخل. یه ذره هم صفحه اینجوری چیز شده به خاطر یه ذره این که ایوار مسته بلر شده. Where is my son? We sent word to Repton, but we've had no word, Lord. I suggest we carry on. چه سکوتی؟ You sought me out, old friend. And here I am, standing before the throne from which I reigned not long ago. You stand before us to accept this Witten's unanimous decision that you are unfit to rule and are hereby deposed. We demand the abdication of your kingdom and your crown to Thane Chairwolf. Mercia has spoken, Lord. The crown. بده بیاد. Is that you, old friend? Ah, yes, I see it now. Forgive me. The robes of righteousness sit so loosely upon your shoulders. If the heavens mismark me as king, forgive its obscuring light. Amen. Now, where is my crown? Forgive my nerves. Here I am, an upright man who never once learned how to bend the knee. And yet, I shall try. Ah, how simple it is. How easy to kneel without fear and feeling. He's mocking you, man. I'd kill the fucker. Worry not, Dane. I shall resign this crown and this pagan-infested kingdom and the favours of these two-faced men. But I will do so on my terms. My demands are simple. Firstly, you must... You fool. Look around you. You have no leverage here. Plead for your life, for it is the only thing these men will grant you. Yes, yes.
Forgive me, آدم شد. Do not harm me. I beg of you. Please. I'll go anywhere. Here. I resign it. Here. Take this lord and his wife to Rome. He is hereby exiled, never to return. دمش گرم بازم بخشیدش. هر کی دیگه بود میزد رتتش میکرد. The Witan recognizes King Chairwolf of Mercia, second of his name. A just king, a merciful king. God save the king. It better be worth all this trouble. Mercian soldiers marching on Repton. عجب. Leofrid. Loyal to the ugly and the bastard. Gather what men you have and split them between the north and south gates. That should divide his forces. Ceolbert is there. Eivor, you must save my son. He will come through this, I promise. I will stay here with Ceolwolf. Go. خب به نظر حمله کردن به چیز و خب میتونیم با اسب بریم، میتونیم سفر کنیم که خب طبیعتا سفر میکنیم سریعتر بکشه و اگه اشتباه نکنم به اینجا بریم بهتره تا اون بالا و از اینجا بریم ببینیم که اون یارو بادیگارد این شاه قبلیه گویا دوباره قاطی کرده و میخواد که بهمون حمله کنه. طبیعتا میریم که پدرشو در بیاریم با تبر گورکن جدیدیمون که اوف نگم براتون چقدر خوبه، چقدر سرعتش بالاه، با روم‌های مناسبم یه بیلد به نظرم فوق‌العاده قوی داریم که الان دشمنی نیست که بتونه جلومون وایسه. خیلی خوب حرکت. عجب حمله کردن. آره اونها. Any sign of Ceolbert? No. Boy is likely cowering in a haystack somewhere. Keep an eye out. بشین ببینم. اینا خیلی بچه‌ها چاقوکشا خیلی زرنگن. هر وقت ضربه زدید یه گام میکشن عقب دوباره بهتون حمله میکنن. واسه باشه بعدش خیلی راحت میتونید پریشون کنید. کار خاصی نداره. یکی از بچه‌ها اینجا افتاده بلندش کنید. پاشو مرد. پاشو بجنگ. پاشو کم نیار. خب یه اودین سایت بزنیم ببینیم چه خبره. ببینیم چی میگی شما. چی میگی؟ آها باریکلا. یه پری. یه جا خالی. ایوه خیلی حالت. خب یه تروبوپ اینجا داریم. چی میگی تو اینجا؟ واسه من وایسادی صحبت زیاد میکنی. تو هم میخوای؟ بیا جلو. بشین ببینم. خداحافظ. خیلی خوب اینم از این و بریم سراغ چلولف ببینیم پیداش میکنیم. چلولف بود؟ نه یکی دیگه بود فکر کنم. چلبرت. یه نفرم این بالا افتاد، اینا هم نجات بدیم گناه داره و بعد بریم سراغ بقیه داستان. خوش مرد برو بریم. او با اینجاست. Have you seen Ceolbert? No, but we caught sight of Leofrid fleeing across the river. He was chasing someone. It has to be Ceolbert. He is the only prize worth taking in this mudsink. عجب رفته سمت چیز، بعد بریم اونور. اجازه بدید بریم اون سمت ببینیم چی گیرمون میاد. احتمالاً اون یارو رو پیدا میکنیم دیگه. اون یارو بادیگارده که قبلا هم اشاره شد بهش که خیلی هم چیزه، خیلی هم قوی و کار درسته. یکی دیگه از بچه افتاده، اینو هم نجات بدیم. هرچند که خیلی تأثیری نداره و خیلی اهمیت آنچنانی هم نداره، ولی که یه جا خالی. بشین ببینیم خیلی اینم از این. یه پای راستمون هم آتیش گرفت ولی که مهم نیست. بریم سمت چلبرت ببینیم پیداش میکنم. چلبرت بود؟ نمیدونم درست تلفظ میکنم یا نه، همچین چیزی بود تو همین مایا بود. برای اینجا ایوار کلا برو ببینیم اون وقت پیداش میکنیم یا نه. احتمالاً فکر کنم اون داخل اگه درست خاطرم باشه. یه باس فایت خیلی جذاب و باحال. یه طرفم الگو و کلا مدل حرکت کردنش مثل نایت های عادیه که پیدا میکنید، نایت الیتی که پیدا میکنید. I will not. Don't make this harder than it has to be. Flank the idiots. Press hard. چی؟ آتیش گرفت مرد. حقیقتا. خب. Just please. You do not want to do this. Leofrid, let him walk. You answer to me. I answer to my king. I silence Danes with this.
برو کنار، من هستم، خیالت راحت. Lay it by, Leofrid. There's nothing left to fight for. We've stormed Repton, only a matter of time. چه گولاخم هست. I cannot do that. Then you will die. Someone will. خب اینجا ببینم چی میگه. ببینم. اکشن Can't ببینم. win this, Leofrid. Even if you defeat me, the Ragnarsons have won the day. I have fought many a day in my time. I'm still standing. ایجو. چه جا خالی داره. اینجا موقعیت‌های خوبیه که بچه‌ها به نقاط ضعفش هم ضربه بزنید و بعد استان اتکش کنید. با پشت بیشتر حال میکنم. استان اتک پشت. این وقتی هم که اینجوری میشه بهترین کار اینه که بهش چلیک کنید تا از این حالت در بیاد و اینا میپره سمتتون و یه ضربه خیلی قدرتی میزنه. ضربه‌های عادیش هم معمولا 2 تا ضربه است. همونطور که می‌بینید یه ذره آتیش هم داره دمیج میگیره. اینو نمیتونید بچه‌ها چیز کنید، پری کنید بعد جا خالی بدید. حواستون باشه کلا خیلی دشمن سختی نیست اگر لولتون به اندازه کافی بالا باشه. یارو میگم دیگه مثل نایت‌های الیت بهتون حمله میکنه. الان اگر بهش حمله نکنم چیزشو میبنده دوباره و بعد حمله میکنه به سمتمون که بعد میتونیم جا خالی بدیم بیایم عقب و بعد با یک دمیج چی بزنیمش به نظرتون؟ خوشگل زدیمش. خب بچه اینجا خیلی مهمه. I swore an oath to serve Borgred to the death. I fought. I lost. We both know how this goes. An honorable thane fighting a dishonorable war. Borgred abandoned him, betrayed his trust. If I were Leofrid, I would want to know. Why rob him of this last glory? A warrior ready to meet his god and bask in his praise. To live will only lead him to shame. It's not an oath he would keep if he knew the truth. Then choose. Truth or glory. خب رفقا، زیلات ها رو که میشناسید. اگر این آدم رو بکشید زیلات ها همیشه دنبالتون خواهند اومد و پدرتون در میارن. اگر نجاتش بدید و اجازه بدید زنده بمونه بهتون یک آپشنی رو میده که میرید یه جایی یه دونه از این چیزها رو اون وانتد پوسترتون رو انگار یه جورایی برمی‌دارید و دیگه زیلات‌ها دنبالتون نیستن. اگه ببیننتون بهتون حمله نمی‌کنن که پیشنهاد کنم حتما جونش رو اسپیر کنید و ببخشید. Leofrid, live to fight another day. What? Your loyalty to Borgred is not a loyalty returned. He resigned the crown and fled to Rome. He's gone. You lie. Lie to a man seconds from death? What would I gain? He saved himself and left you to die. All this fighting, it's for nothing. For no one. To betray one so trusted. So close. It's a dishonor worth 1,000 deaths. عجب. Eivor, you have shown me a great kindness. It is only fitting that I do the same. At Venonis, there is a statue with a scroll laid in a small bowl. You must burn it. A scroll? Your name is on this scroll. At Borgred's request, I put it there. When it is found, the zealots who read it will hunt you. دقیقاً. Who are they? It doesn't matter now, you haven't much time. Burn the scroll, or they will never stop hunting you. خیلی ممنون. Where will you go now? Rome. عجب. Come on. Let's take you back. بریم. دم شما گرم. Careful, you're injured. I'm all right, really. A few nicks and cuts from the battle, that's all. به نظر جنگ هم تموم شده. بریم و These wounds will heal quickly. You're lucky. I threw myself at him, Eivor. But he only toyed with me. He knew I couldn't touch him. You should have stayed hidden. Jailbird, this wasn't your fight. It was.
It was our fight. Yours, mine, my father's. I had to help. And you did. You showed courage today. Bravery. You are a boy no longer. عجب. خب حدودا بچه ها میشه گفت Back there with Leofrid. I didn't think you'd spare him. There's no honor in killing a man misled. He believed his king would die fighting for Mercia. He knows the truth now. And with that truth, he forges a new path. You were right about him, Gelbert. And right to believe the line that divides us can be thinner than it seems. خب بریم پیش اوبا و ایوار و حدودا میشه گفت این قسمت رو به صورت کامل تموم کنیم. این داستان Gelbert. Look at you! Bloody and battle-worn. Could be chieftain of your own clan with courage like that. No less than the king of Mercia, brother. One of these days. And how is my father taking to his new role? See for yourself. باباش اومد. You are an Outlinger now. Or Athling, I think you'd say. Next in line for the throne. It's an honorable title. One that demands good judgment. Be careful who you trust. My son, are you well? Yes, father. Well enough. He honored you today. Fought bravely against many stalwart foes. You have my thanks. All of you. And my blessing. نیازی نیست از ما تشکر کنید. فقط کار خودتون انجام بده. حالا چه اتفاقی میفته؟ What happens now? Word of Burgred's deposition will spread quickly. The other kingdoms of England will soon enough know that Mercia has a new king. The remaining kingdoms of England won't respect your path to power. Nor will many in my kingdom. Burgred's soldiers will stand tall in the face of this turmoil, all across Mercia, against us. That we shall remedy soon enough. I am riding for Oxenfordshire directly, to forge an alliance with some thanes there. Shall I go with you? Not till I know more. Linger here a while if you can. Strengthen our friendships. I will send for you soon enough. Sigurd, I would feel better if Ceolbert was away from here until Mercia is more stable. Would you welcome him among your clan? Do you have a horse, young Atheling? I do. A young steed called Theobald. Good. I can ride with you as far as the river Nene. You may find your way from there. Thank you, Sigurd. This puts my mind at ease. Be ready for my call, Eivor. It will come. باشه. You and Sigurd make a good pair. The future of England will be pagan from top to bottom. Take this, Wolf-Kissed, as a sign of friendship. Should you call, the brothers Ragnarsson will come. You honor me, Bubba. ایوار عقب کشید. See that? Sly bastard trying to win your heart. Well, two can play at that game. How kind of you, Ivar. My pleasure. Our friendship is the best thing to come from this mess. Maybe Ceolbert too. The brave little twig. That is good to hear. خیلی خوب. اینم از این بچه قسمت لدسچسترشایر یا لدسچسترشایر هم کامل شد. خب همونطور که الان ایوار هم اشاره کرد بچه میتونید برید و اون چیزه رو آف کنید. حتما چرا که نه. و فقط کافی بیاید توی قسمت کوئستاتون و هانتد رو انتخاب کنی. Burn the kill order at Venanis همچین چیزی. بعد میریم توی نقشه پیداش میکنیم طبیعتا و بعد میریم سراغش تا بتونیم آفش کنیم. اینو صرفا میرم برای اینکه ببینید که چجوری و کجاست، وگرنه من تمام زیلات‌ها رو رتته کردم و اگه اینو برام ندارم خب کسی نیست که بخواد به من حمله کنه و داستان بشه مثلا. خب بپریم پایین. جونم
همونطور که می‌بینید تو نقشه دیگه چیزی به نظر نمیاد و دیده نمیشه. خب اینجور جاها معمولا کلاغتون بهتون جواب میده و نشون میده که داستان از چه قراره، که اینجا الان مشخص شد که از این سمت باید بریم و ببینیم که چطور میتونیم پیدا کنیم این چیز جدید رو. اوناش خیلی خوب، میایم اینجا بچه‌ها خیلی راحت مثلث رو میزنیم، رید میکنه و بعد رتته آتیشش میزنه و از الان به بعد دیگه زیلات ها دنبالتون نمیاد. به همین راحتی چیز خاص دیگه هم نداره حدوداً و همین دیگه. میتونیم بریم سمت رندوی و بهش بگیم که اوضاع از چه قراره، که خب فقط کافیه فست ترول کنیم دوباره. خدا رو شکر PS5 داریم و سریع فست ترول سریع انجام میشه. تو PS4 خیلی طول میکشید، بعضی وقتا 40 ثانیه 50 ثانیه 1 دقیقه بسته به مکانی که میرفتیم به نسبت شلوغ شدنش تا رندر بشه فضا و اینجوری. این هینتایی هم که بچه‌ها تو صفحه نمایش میاد بخونید، اینا چیزای بدی نیست و نسبتاً کمکتون میکنه با چیز آشنا شید، با قسمت‌های مختلف بازی آشنا بشید. خب بچه‌های گروه ما هم که رسیدن. یه چیزی که می‌خواستم بهتون بگم بچه‌ها این بود که اگر توی کامبوهایی که دوست دارید مثلا مثل من اگر باشید و مثلا یه دونه تبر داشته باشید، یه دونه لول اپ هم که شدیم میریم یه ذره آپشن هم می‌خریم. اگر دوست داشتید اول اجازه بدید من یه مدیتیت بکنم واسه زمانی که یه تبر بزرگ دارید، یه دونه عرض کنم خدمتتون سپر. کامبویی که من میزنم این یک الان بهتون نشون میدم تو شرایط مختلف. به عنوان مثال اگر فقط یه نفر جلوم باشه با ضربه قدرتی یعنی با R2 شروع میکنم و بعد با R1 ادامهش میدم که همونطور که دقت کنید از ضربه دوم به بعد بقیه ضربه همه مستقیم میخوره به طرف و به سمت‌های مختلف نمیره و این فقط زمانی اتفاق میفته که شما R2 میزنید. پس بنابراین با R2 میتونید قشنگ فوکس کنید رو حرف آخرتون و ضربه آخرش هم که میبینید دو تاست که خیلی هم قدرتمنده، خیلی هم به کار میاد. و برای زمانهایی که باز میخواید چند نفر رو همراه با هم بزنید، با R1 شروع کنید که یه ضربه درشت میزنه و بعد با R2 تموم کنید که 3 تا ضربه است. ولی که چون کامل میچرخونه تبرشو چند نفر رو همراه با هم میتونید بزنید. من دقیقاً زمانهایی که چند نفر دارم من حتما از همین قدرتی ها استفاده میکنم. خیلی خوب، اینم از این. بریم سراغ مغازه ببینیم میتونیم یه 2 تا رون درست حسابی بخریم، هرچند که به نسبت کاملا ولی بد نیست اگه یه دونه چانس آف پویزن بیلد اپ داشته باشم خیلی خوبه. May I see your stores? پویزن بیلد اپ رزिस्टنس همچین چیزیه. این باعث میشه که شبا جا خالی بهتری بدید. این بلاک، این فایر دمیج رزिस्टنس که نمیخوام، این آرمور، اینم هدشات دمیج. نه هیچ کدوم به ندارم به کارم نمیاد و کافیه. بریم سراغ باقی داستان و اینجا یه ذره داستان طولانی تر میشه و حواستون باید باشه که چیز کنید. بعد بچه اینجا بهتون گفتم دیگه، از اینجا میتونید بیاید باف درست کنید بر خودتون اگه خواستید که قدرت‌های مختلف بگیرید. حتما این کارو بکنید قبل از اینکه تو ماموریت‌های مختلف برید. بریم سراغ رندوی. جلبارت هم اینجاست. Glad to see you made it, Chelbert. Thanks to Sigurd, he was a good guide and even better company. He told me some incredible stories. The best ones were about you. Hopefully nothing too embarrassing. There were a few gems. Not to interrupt, Eivor, but what of Ledsچسترشایر? The alliance is one. The sons of Ragnar are friends to our clan. بله. Glad to hear it. Well done to you both. دست شما درد نکنه. این هم از این. لدسچسترشایر هم از الان به بعد از متحدین ما حساب میشه. خب شب شد اگه اشتباه نکنم. آره نه مثل که مثلا داره نشون میده چند روز داره میگذره اگه اشتباه نکنم. و اینجا فکر کنم چند تا چیز داریم. کاتسین خیلی باحال جذاب. At one time the title Jarl referred to a man second only to the king, but that use has softened. Now a Jarl may be a chief, a leader, or a man with broad wealth and influence. The world is bigger now and broken into many pieces. It seems our language must do the same to keep up. An interesting thought. Chelbert, your father sent you here to learn, not teach. Then you must start, Eivor.
Give us a summary of our recent gains, for instance. The clan is thirsty for knowledge. You want me to give a speech? Right. My friends, hearken to me, and hear a tale of triumph and toil. I have traveled far since we landed, and seen much on the roads and fields of this new England. And for all my travels, strong alliances have we gained. The Honorable Ceolwulf, King of Mercia, now called his friend. And to the south, Soma Jarlskona, and the Danes of Grandebridge have pledged their oath to us. By Sigurd's hand and my own, we have strengthened the ties of... You seat yourself as Sigurd's equal in these tales of yours. Would Sigurd do the same if he were here? همونطور که دیدید دک خوشش نیامد و اینجا جوابایی میتونید بدید که حالا بسته به خودتون داره. Sigurd would celebrate my achievement. Sigurd مسلما از دستاوردهای من خوشحال میشد. I don't claim to be Sigurd. من خودم رو هم اندازه Sigurd نمیدونم و در آخر میگه ساکت باشتن که خب ما طبیعتا اولی میگیم. Sigurd knows what I have achieved, and he would celebrate it more roundly than I have. But this takes nothing from you, all of you. For I sit among some of the staunchest wills and strongest fighters I have ever known. And so I raise my horn, first to Sigurd, may he return to us soon, and to the Raven clan, the best of friends and fighters. To Sigurd! To Sigurd! May he return and relieve us of you! And may all of you enjoy the ale as much as Dag has. Skull! Skull! You think me drunk, Eivor? Would it soften my blows if I was? Your words are blunt enough, but it would explain your boldness. My eyes are clear and open, and I see before me one eager to claim a piece of Sigurd's glory. من گلوری یا افتخار خودم رو کسب کردم. تو داری چرت و پرت میگی و آخرین میگه let us enjoy the feast. از مهمونیمون لذت ببریم. If you're not yet drunk, you should be. This is a feast and a celebration of Sigurd's leadership. Enjoy it. Just as I thought. You're attackers from the river. They look to be Danes. Danes? How many? Too many. Now come. The battle roars already. Bloody curse! What quarrel have Danes with us? Those who can fight, take up your weapons. All others stay here. شبیه اول بازی شد که رفت تو مهمونی جنگ و داستان شد. برو بریم. به نظر یه سری دین ها یا نروژیا یا همین وایکینگ های خودمون بهمون حمله کردن که اصلا مشخص نیست از کجا و چه جوری، ولی خب از اونجایی که تازه به یعنی لند انگلستان یا زمین های انگلستان نفوذ کردیم ممکنه خب دشمن تراشی هم بر خودمون کرده باشیم در بین درست کردن متحدین مختلف. به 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 یا ابوالفضل سلام علیکم، احوال شما چطوره؟ خوب هستین؟ اینم استامپش کن. ایوار کلا یکی دیگه اینجا بود. بشین ببینم نفر بعدی کیه؟ نفر بعدی کیه؟ این تبر رو بده من پرت نکنی سمت من دیگه. اینجا ببینم. اوخی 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 بلاک بلاک. این استامیناش تموم شد بچه، افتاد رو زمین که ما همینجا یه فاتحه براش میخونیم و راحتش بریم. ایشون هم افتاد رو زمین، یه فاتحه دیگه برای ایشون هم میخونیم. یه جلو ببینم بشین ببینم قشنگ یه دونه آردو باقی آریک و مسلما رتته خواهد شد. به همین راحتی وقتی که دشمنتون فقط یه نفر هستش. این هم من برات فاتحه میخونم داداش، شما راحت باش. بریم جلوتر ببینیم چه خبره. چی میگی؟ چی میگی؟ ایو چی میگی؟ چی میگی؟ چی میگی؟ چی میگی؟ ای بابا ای بابا ای بابا گرگه بابا کجایی؟ چویی بابا کجایی؟ چویی بابا کجایی؟ یه نفرم اونجاست. بزن سونن بابا سونن بابا. آخه اینم زدن. ایول یه نفر دیگه هم اونجاست، اونم بریم رتته کنیم. بیا اینجا ببینم بابا قشنگ، بیا اینجا ببینم، بیا اینجا ببینم. چی میگی؟ چی میگی؟ چی میگی؟ چی میگی؟ چی میگی؟ یه ذره از خونش مونده بود ولی اشکال نداره. یا اینجا برو گم شو. پرتش کم تو آب. خیلی عالی. تیر کمون هم تو بدنش مونده.
Is that the last of them? The rivers are clear. If more were coming, they thought better of it. By their colors and markings, I believe they come from Geatland. While there are none left alive to spill their secrets, we may never know why. Here is one. یکی زنده است. This vermin was crawling to the river, hoping to float away. Have mercy, friend. And you may find an ally with us. Mercy is earned by the quickness of your tongue. Where do you come from, and what is your quarrel with us? We are settled in East Anglia. Newly arrived and hungry for silver. You drifted off course. This is Mercia. As we were ordered. عجب. By whom? You bore me. عجب. Useless hound. Scratching your ass in search of silver. Put an end to this one. Your silence earned you no kindness, Geet. So I'll ask you once more. Who sent you? The wind sent us. And the rivers will take us home. عجب. He begs for death, Eivor. Give it to him. Or send him home with a warning. Let him tell his people what death awaits them should they sail this way again. میتونیم آزادش کنیم، میتونیم بکشیمش. اگه بکشینش دک خوشش میاد، اگه آزادش کنید ردی خوشش میاد. Go and do not return. I thank you. This is not mercy. It is death deferred. Whoever sent you warned them of the slaughter that awaits should any return. Oh, what tales I will tell. Send one of your scouts to follow him. We will find... دک کشتش. To show mercy would endanger us, soil our reputation as cowards. This was the only end possible. We could have learned something by tracking him. Now we know nothing. Sigurd would have acted as I did. That is all the justification I need. Sigurd is not here to make such a call, but I am. And if you cross me again, you will know about it. I see you, Eivor. And I know what you are. عجب. دک رسما دیگه یه جورایی Put no stock in Challenge what with Dag one. says. His bluster may be loud, but it blows softly. Get this cleaned up, and we'll talk of next steps. خیلی خوب. این هم از این رفقا. همونطور که دیدید هم لدسچسترشایر رو کامل کردیم، هم که به حال دشمن‌های جدیدی که برامون تراشی شدن رو رفتیم رتته کردیم و چیز جدی آنچنان دیگه این نمیمونه و احساس میکنم واسه این قسمت هم کافی باشه. نزدیک به 35 دقیقه است یا شاید حتی 40 دقیقه و آره اونم حالا یه توضیح بهتون میدم. ایوار تو ریدم که خب مال دی اس تی همون اول اومده. اینجا یه نامه برامون اومده از سمت سوما که خب طبیعتا میتونیم بخونیمش که توش گفته که شرایط کم بهتر شد و این داستانا و دمت گرم و این از این حرفا. خیلی چیز خاص آنچنان نیست. از اون برام که میتونیم بریم باقی داستان رو شروع کنیم، ولی فعلا احساس میکنم واسه این قسمت کافی باشه و باقیشو بعداً همراه با هم دیگه توی قسمت بعدی میبینیم. چیز خاص دیگه آنچنانی هم نمیمونه و کم کم هم میخوام توی سری‌های جدید از اسلحه‌های جدیدم استفاده کنم. همونطور که حالا استایل شخصی خودمو دیدید در قسمت‌های بعدی حتما از وسیله‌های یعنی از اسلحه‌های دیگه مثل شمشیر شارتور یا شمشیر ماهی بزرگ استفاده کنیم. چیزای جذابی که خب به حال یه ذره گیم پلی از این یک نواختی در بیاره. خیلی خوب رفقا، احساس می‌کنم کافی باشه. به رسم همیشه اگر نظری، پیشنهادی، چیزی دارید خیلی خیلی ممنون میشم. برام تو قسمت کامنت رو بنویسیدشون و همین دیگه. تو قسمت‌های بعدی هم حالا این تایماش میگم بعضی وقتا کم و زیاد میشه، اینم بهتون بگم به خاطر اینه که خب بعضی از قسمت‌ها می‌بینید دیالوگا زیاده، بعضی از قسمت‌ها دیالوگا کمتره. خب اونایی که کمتره من داستان براتون طولانی‌تر می‌کنم و خب دلیلش هم اینه که من بتونم اینا براتون زیرنویس کنم دیگه، چون همونطور که میدونید اونقدرا زیرنویس زمان بره که واقعا فکرشو نمی‌کنید و همین دیگه. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. در قسمت بعدی می‌بینمتون. بدرود.